برنامه خداوند بخشنده و مهربان، شاگردای امیدوار است جور ساعت منصر حال باشین و یک روز خوب و خوش را آغاز کرده باشین. کارهای خانگیتان در عرصه وقتش انجام بدین، درسایتان را بخوانین، به درس امروز آمادگی گرفته باشین. صفحه دوم کتابتان بخش دوم عنوان درس ما است کشف و تاریخچه حجره، Discovery and History of a Cell، یعنی کشف و تاریخچه حجره. حال با هم میخوانیم. In the early days of microscopy, an English scientific, Robert Hooke, decided to examine 10 cells of plant material. He chose cork as one of his examples. They prepared and studied a thin section of cork slick under his self-made compound microscope has shown. Looking down the microscope, he was struck by the regular appearance of the structure, and in 1965 he reported his work in his famous publication, Micrographia, containing the diagram shown in Figure 2 given on the Agnes page. He observed that the cork is composed of minute honeycomb-like compartment, which he termed as seal. According to Hooke, seal is empty space bonded by thick walls. Hooke had this covered and described it without realizing it the fundamental unit of all living things. خب شاگردای حال با هم میخوانیم و معنا میکنیم که کشف و تاریخچه حجره. In the early days of microscopy, an English scientific, Robert Hooke, decided to examine 10 cells of plant material. در اوایل مایکروسکوپ یک دانشمند انگلیسی به نام رابرت هوک تصمیم به برش یا نازک کردن چوب کارک که به عنوان نمونه انتخاب کرده بود کرد. ای را انتخاب کرد. He chose cork as one of the examples. ای کارک انتخاب کرد. He prepared and studied the section of cork cells under his self-made compounds microscope has. قسمی که در این مایکروسکوپ در شکل به شما نشان داده شده، گفت که دو بخش نازک که برش کرده بود از این چوب کار که در زیر مایکروسکوپ که خودش ساخته بود مورد مطالعه قرار داد. Looking down the microscope, he was struck by the regular appearances of the structure. با نگاه کردن به مایکروسکوپ که ظاهرا منظم و تحت تاثیر قرار گرفته بود کار خود را شروع کرد. In 1965 he reported his work in his famous publication Micrographia, containing the diagram shown in Figure given on the Agnes page. و قسمی که در سال 1665 کار خود را آغاز کرد و گزارش داد که او مشاهده کرد در چوب کار خانه های خالی را. قسمی که در این شکل دیدیم در سال 1665 کار خود بالای امی مایکروسکوپ که خودش
ساخته بود آغاز کرد. He observed that the cork is composed و بعد از او امی چوب کارک از زیر میکروسکوپ خود دید و گفت که minute honey can like comprehend which he termed has cells و او دید که کارک به شکل خانه های خالی زنبور زیر میکروسکوپ دیده میشه و او را به نام حجره نامید. According to Hooke, a cell is empty space bounded by thick walls و طبق گفته هوک حجره فضای خالی است که توسط دیواره ها ساخته شده یا محدود شده است. Hooke is discovered and described without releasing at the famous unit of all living things و تمام موجودات زنده از یک واحد ساختمانی و کوچک ساخته شده است و توسط دیوارها ساخته شده است. خب شاید از لغات که براتون بیرون شده هستوری تاریخچه دیسکاوری و معنای کشف و تاریخچه حجره زمان کشف شد زمانی که رابرت هوک یک میکروسکوپ ساخته شده دست خود داشت و زیر از این امو چوب کارک که به اصطلاح که کارک به معنای امو چوب پنبه می باشد او را زیر میکروسکوپ قرار داد، او را تو اول برش کرد، توته کرد و زیر میکروسکوپ قرار داد. او را دید، وقتی که دید زیر میکروسکوپ وقتی که نگاه کرد دید که امی چوب کار داخلش مثل خانه های زنبور و میان خالی می باشد و هر خانه از را به نام حجره نامید و میکروسکوپ که خودش ساخته بود و می بود که حجره را کشف کرد و گفت که حجره واحد ساختمانی و وظیفه‌ای هر موجود زنده می باشه. شاگردای امیدوار هستم درس امروز یاد گرفته باشین. درس امروز خلاصه کرده در کتابچه‌تان نوشته میکنین و درس دیگر ما روز بعدی ما ظهور و مفهوم نظری حجره‌ای می باشه. این پیش خود مرور می داشته باشین و تا به درس جدید مشکل نداشته باشین. تا ایدار بعد بدرود. الله حافظ. نگهدار همه.